سلام علیکم. چند روز پیش یک توی را دیدم، چند نفر رای بیری را گرفته بود. بسیار همینطور بیشرمانه و بسیار بدیابلی مقدر و بسیار بیجرگه جنجال مقدر و اونا بیچاره گو من لفافه جور کرده بود. بلده هزار کس کی رای بیری را بگیره و آدم زید کرده بود. ما یک قصه دیدم، ما چند سال پیش و ترکی رفته بودی صرف پارتی. اونجا امیر رواج بود رای بیری را میگرفته خود ترکیه. البته اونجا قد از مو زیاد فرق داشته، اونجا بسیار عاقلانه بسیار کم خرج بود. یک موتری بیری بود، یک دو موتر دیگه از پشت بود، تمام خاتونو بود. اینا دیگه شرشور گانا مانا میخانه بس آرن میزنه ارسی موتر اولاتا د خانه خبر مشه که ارسیه ډبل که د ما رای بیری رو میگره بیری بسیار د شرافت د قراری. البته داماد ماماد نیه بینزی گاڑیا خالی بیری قد خاتونو د ترکی که ما ورش کدوم رو رخلم نه بس هم بیری قرارم بطوی خوره یا پرس خوره کیف خوره برم نه هم بچه که رای بیری رو میگره مر کوی نه رویش مچونه یکنه کم پیسه شری میده وی خوشحال دو پای داره دوی دیگر قرض کرده سیده سنولی خود بلن مخیر دیدم زیاد خوش شده مخم تو یعنی چقدر خوب رواج و چقدر خوب شرافتمندانه درو یک آدم خو اظهار خوشحالی مونه بیری رو مبارکبادی میده و بیری امور شیرنی میده و او دم تو شیرنی اما یک رواج رسم ادا مونه کفایت مونه دیگه که خدا کنه پنجی باشه دایی باشه منیش یا صدی باشه. لیکن ما چند سال مینگرنم که یک خو امو دیاد شما اگر باشه یک دانه گنگا بود سیاه پندو خروری زور داشت مردما و توشم مکد جانی خانوار داماد اینم از ارسی پی از بیری پیش خانیش نشون میده دو محمد اول به غیب خونه داشت او رو محمد دان درگاه زید مکد پیسه نمیگرفت. یک روز تصادفی سر خرطار همزی کوچه درو بورش داره یه طرف مین روड امی مرتکه امی دی گونگا زید کرده امیر یک پنسدی دی زید کرد پنسدی دیگه داد بازی زید کرد خو ما تاش دو ما را دادم میناره سر گاڑی خو سایت کردم تاش دو امیر از دی چی کش کردم سایت کردم امی تر معلوم مشود کی گوک سیر توش بنا درو ای اسی گوسن سیل مقدرو بازی کم ذره اوقات تلخی دیلش بود کنه یا زور خونی شوی بده ما مقدر قار ممدد بال کدیر ده غول زمین زدم امو ازار پیرم از جیب شکر کدم گرفتم یک چند روز بعد بس دان خانه ما ماتی وقت نشود داد زمو ازاریش ما واپس دادم خوب خلاصه اوم ٹھگ بود دیونا میونا نه بود دماغ شکار مکد معافی خاص یک طرف لیکن امون روز کی تازه وش کدم بعضی کسا بسیار زید کده ما همزو دوستا خواهش نم که امی یک رسم خوشیه یک رسم شادیه امیر مهربانی کده ٹھیک اگر رای بیری رو میگیرن اونای بنی لفافه جور کده اشتا پنجایی صدی دو صدی هرچند که دیل خودون چیه واسی خودون چیه یا خودون چی بهتر دانسته ام یک دانه لفافه کدت مهربانی کنه امور بگیرین باز امو عرصی رو خراب نکن. امی عرصی رو که باوش کدم دو سه نفر بسیار سوخته بود وای فاینینگ کرد پیستولم دادیش چی بود و بسیار سوخته بود اگر خدا نخواسته یگو دنیم زنا دمزی جنجال گاٹش نه بس چی حال مشان دی دیگه غیر از او امی وای فاینینگ دمی عرصیه امی خو یک رسمی جاهلانه یا امی قارش مایه خوش مایه امی قوما کی غټ نمیز نه که متفنگ میشه بله شانی ما بهادری و خدا کا بهادر باشه خر تر صندوق درپوک خر تر صندوق نه باشه تفنگ چر بله شانی خمیلی ترس مخری کی تفنگ داری ارغد نه ای بهادری نیه ای بزدلیه بازی نی عرصی فایرینگ کدم ورن چندین دفعه مردم بسیار بدرخم و گارشده تاری بجلی منتیش ده سری مردم خورده خود ما پیش پای ما شمار فوتوش نشونه دکنی آوز بلی آوز استا بودم منی دکنی آوز نسبیش برش نسبیش مندد
خودم چه خوشی میگیرین خودم چه خوشحالی میگیرین در خانه گو کس دیگه چرا غم میندازین خاصا دمی سیزن تایستوی مردم ولی ولی شیشته امیر باز امو دختر را شما خواستگاری کردین رفتین یک بلوک زاری کردین لاکار روپیا خرج کردین بیلا شما دادا میرین امو خود جزء زندگی شما یا ناموس شما یا عزت شما یا آبروی شما یا امور ده بدمعشی خو نوردین کی خسوایی فیرین دیگه ما تمام شما میره خواهش نم که مهربانی کن همی گپ مرا بلش غور کن بلش غور کن که یخو همی برای بری رو که میگیرن همو خانوار داماد کی هر چی شما رو لفافا میده همو رو بگیرن یگو جنجال جور نکن که صبح یگو غمی کتا جور مشه یگو جا یگو کس دیونا مشه نه دیگه همی هوایی فیرنگا مهربانی کن نکن بسیار خوبصورت ها گل مول بگیرن دراتیت کده بورن بیخرین یک گونی گل بیخرین دوسرے بالٹی گل بخرین درا تیت کده بورن بلی انڈوالای داماد بلی موٹرای بیری بلی مردم که درا د تماشا است یعنی قرار کردین هوایی فیرنگ نکن امیدوارم که همی دو مشوری از مرا دغور گوش ورین سلامت باشه